سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. با آموزش کتاب Vocabulary for IELTS خوش اومدین. من ابوالفضل هستم و در این ویدیوی آموزشی میخوام درس هشتم کتاب Vocabulary for IELTS با عنوان Through the Ages رو بهتون آموزش بدم. تا الان 7 درس اول کتاب رو هم در کانال یوتیوبم منتشر کردم. اگر که اون ویدیوها رو هنوز ندیدید، ازتون دعوت میکنم که وارد پلیلیست Vocabulary for IELTS بشید در کانال یوتیوب من تا به درس‌های قبلی هم دسترسی داشته باشید. درس هشتم در صفحه 42 کتاب هست. قراره اساساً یک سری کلمات و عبارات در مورد تایم و هیستوری رو یاد بگیریم که در همه مهارت‌های آزمون آیلتس میتونه بهمون کمک بکنه. کتاب این درس رو به چند بخش تقسیم کرده. بخش اول در مورد تایم هست، بخش دوم در مورد هیستوری که در بخش تایم یک سری تمرین سپیکینگ و لیسنینگ داره به ما میده. در بخش هیستوری تمرین ریدینگ داره و یک سری لغات رو هم در قالب اون ریدینگ به ما آموزش میده. در پایان یک تست پرکتیس لیسنینگ داره و من خودم هم یک تمرین سپیکینگ با موضوع هیستوری اضافه کردم که این تمرین سپیکینگ پارت 1 رو از کتاب کمبریج آیلتس 17 برداشتم و یک سری نمونه پاسخ براش اینجا براتون گذاشتم. امیدوارم که تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. اگر که در کانال من سابسکرایب نکردید، ممنون میشم که در کانال من سابسکرایب بکنید تا ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید. در گروه تلگرام هم حتما عضو بشید، چرا که اونجا فایل های صوتی آموزش های کتاب رو هم براتون منتشر میکنن. بدون هیچ توضیح اضافه خاصی بریم سراغ درس هشتم در صفحه 42 کتاب. اگر که کتاب دم دستتون نیست، لطفا ویدیو رو پاز بکنید، برید و کتاب، فایل های صوتی و هر چیزی که لازم هست رو بیارید، چرا که چیزی حدود 1 ساعت 1 ساعت و نیم میخوام که در خدمتتون باشم و این درس رو کامل بهتون آموزش بدم. خب بریم سراغ بخش اول که در مورد تایم هست. بچه ها اینجا هم تمرین اسپیکینگ داریم، هم تمرین لیسنینگ داریم و لطفاً قدم به قدم با من بیاین جلو و تمامی کارهایی که میگم رو دونه به دونه انجام بدید. خب در قسمت اول 1.1 میگه which of these statements are true for you. کدوم یکی از این جملات برای شما صادقه؟ مثلا توی شماره اول میگه I wear a digital watch, I wear an analog watch, I don't wear a watch. 2 I write important dates on my calendar, I keep a diary, I don't use either. I am very punctual, I am often in a hurry, I am always late. خب 3 تا سواله، هر کدوم 3 تا گزینه دارن و اینجا ازتون میخوام که بیاین و توی هر کدوم از این شماره ها 1 2 3 اون گزینه‌ای که در مورد شما صادق هست رو انتخاب بکنید. کار خاصی نداره، شاید 20 ثانیه‌ای بتونید این انتخاب ها رو انجام بدید و خب اینجا دیگه کتاب بعد میره سراغ لیسنینگ. اما من میخوام یه کار اضافه تر با هم دیگه انجام بدیم. اونم اینه که من ازتون میخوام که با توجه به اون گزینه‌ای که شما دارید انتخاب میکنید یک سری توضیحات هم بنویسید. اوکی، مثلا دارم میگم اگر که شما گزینه سوال اول گزینه A رو انتخاب میکنید I wear a digital watch، یه ساعت دیجیتال به دستم میبندم، بیاین و یه کوچولو در موردش چیکار بکنید، توضیح بدید اینکه چرا این کار میکنید، چه استفاده ازش میکنید. یا اگه سوال دوم میگید I write important dates on my calendar، تاریخ‌های مهم رو روی تقویمم کلندرم ثبت میکنم، توضیح بدید، یکم برای خودتون بنویسید که چه تاریخ‌هایی رو ثبت میکنید، چرا این کار رو انجام میدید، این کار چه کمکی بهتون میکنه. یه مقدار فکر کنید در مورد موضوع و چند جمله توضیح در موردش بنویسید. یا اگه توی سومی مثلا I am often in a hurry رو انتخاب میکنید که معمولا من عجله دارم، یه مقدار توضیح بدید در موردش. من اینجا خب خودم اومدم 3 تا از گزینه‌ها رو انتخاب کردم. گزینه اول I wear a digital watch, I write important dates on my calendar و I am often in a hurry. این 3 جمله‌ای هست که در مورد من صادقه و من ازتون میخوام که اون جملات رو انتخاب بکنید که در مورد شما درست هستن، همینجوری الکی انتخاب نکنید. بیاین ببینید من چجوری این کار رو انجام دادم.
و برای هر کدوم چه توضیحاتی دادم و بعد هم شما بنویسید. حالا هم بعد از اینکه توضیحات من رو گوش دادید، توضیحات من و ایده های من رو با ایده های خودتون ترکیب بکنید و حتما توی اون دفترچه یادداشتتون چند جمله برای هر کدوم بنویسید. به عنوان مثال I wear a digital watch. خب این من کلا یه ساعت هوشمند دارم که تقریبا 24 ساعت 7 روز هفته دستمه، به هیچ عنوان بازش نمی‌کنم مگر اینکه بخوام برم دوش بگیرم یا برم استخر شنا، هرچند مثل اینکه ضد آبه ولی خب واقعا جرأتشو ندارم که توی دوش یا شنا ازش استفاده کنم. ولی به هر حال اومدم چند تا جمله در موردش نوشتم. به این جملات من نگاه بکنید. I love my smartwatch. It's like a little friend on my wrist. It does more than just tell time. It helps me stay connected to all my devices. It tracks my workouts, tells me important things, and keeps me organized. I rely on it every day. یه چند تا کلمه خوب اینجا داریم. It does more than، یعنی کارهای فراتر از یه چیزی انجام میده. اینجا مثلا میگم it does more than just tell time، یعنی کاری که انجام میده فراتر از اینه که صرفا به من بگه ساعت چنده. It helps me stay connected to all my devices. Stay connected to یعنی متصل بمونم. خب میتونم با ساعت هوشمندم به گوشیم وصل شم، به تبلتم وصل شم و این خیلی برای من خوبه. It tracks my workouts. وقتی که میرم میدوم ورزش میکنم، کلا فعالیت فیزیکی انجام میدم، این فعالیت فیزیکی رو ترک میکنه و من میگه که چند دقیقه چند ساعت ورزش کردم، چقدر کالری سوزوندم و اطلاعات خیلی خوبی بهم میده. و در نهایت keeps me organized، منو منظم نگه میداره و این خیلی برای من خوبه. I rely on it every day. rely on بچه ها یعنی متکی بودن به یک چیزی و چون من هر روز هفته دارم ازش استفاده میکنم میتونم بگم I rely on it every day. غالبا میتونید در مورد گوشیتون، تبلتتون، لپتاپتون یا هر چیزی که به صورت روزانه یه جوری بهش وابسته هستید و بدون اون زندگی براتون سخت میشه، از این عبارت rely on چیکار کنید؟ استفاده بکنید. یک بار دیگه میخونم براتون. I love my smartwatch. It's like a little friend on my wrist. It does more than just tell time. It helps me stay connected to all my devices. It tracks my workouts, tells me important things, and keeps me organized. I rely on it every day. مورد بعدی در مورد دوم من I write important dates on my calendar رو انتخاب کردم و برای توضیحاتی هم که میخوام بدم گوگل کلندر رو انتخاب کردم، چرا که من تقریبا هر روز دارم از گوگل کلندر استفاده میکنم. برای کلاس های آنلاینی که برگزار میکنم همه کلاس ها رو در گوگل کلندر ثبتش میکنم. ایمیل زبان آموزم رو بهش میدم، به زبان آموزم ایمیل میزنه، تاریخ مشخصه، روز مشخصه، قبل از اینکه جلسه آنلاین شروع بشه یه ایمیل برای اون طرف فرستاده میشه. از طرفی کارهای شخصیمو هم در اون ثبت میکنم. خیلی وقتا اگه فکر کنم یه چیزی ممکنه یادم بره اونجا ثبتش میکنم، به من نوتیفیکیشن میده و اساساً یه جورایی گوگل کلندر یه دوست همیشگی منه، یه جور همون فرندیه که مثل ساعت هوشمند من، یه جور دوست خیلی خوبیه که خیلی به من کمک میکنه. این توضیحات فارسی رو دارم میدم که ذهنتون رو باز بکنم که وقتی شما میخواید در مورد گوگل کلندر یا هر کلندری صحبت بکنید چجوری میتونید صحبت بکنید. بچه‌ها یه نکته خیلی مهم بخوام بهتون بگم، اونم اینه که شما در زبان همیشه باید بتونید جزئیات بگید. خیلی وقتا ممکنه یه نفر صرفا بگه که من از گوگل کلندر استفاده میکنم، بعد دیگه نتونه چیزی بگه در موردش. چجوری میتونم بیشتر صحبت بکنم؟ یکی از روش ها اینه که وارد جزئیات بشم. حالا جزئیات استفاده از گوگل کلندر رو من اینجا براش یه پاراگراف نوشتم. I find Google Calendar extremely helpful in managing my schedule. I use it for both work and tracking my online classes. The best part is that it's super simple to use. All you need is your email, the date, and the time. With Google Calendar, I can easily schedule and organize my tasks and appointments. It ensures that I never miss any important deadlines or meetings. By having all my events in one place, I can plan my day more efficiently and stay on top of my commitments. It's a game changer for keeping my work and academic life in order. اینجا نکته خاصی نداره به جز این عبارت It's a game changer. It's a game changer
بچه‌ها گیم چنجر یه نونه، یه اسمه. وقتی میگه یه چیزی گیم چنجره، it's a game changer، یعنی بودن اون چیز میتونه تأثیر خیلی زیاد و مهمی بذاره برای انجام یک کاری. خب وقتی من میخوام که کارم رو به اصطلاح بهتر مدیریت بکنم، گوگل کلندر برای مدیریت کار من یک گیم چنجره. پس همین میگم it's a game changer for keeping my work and academic life in order. یعنی تأثیر خیلی زیادی میذاره روی به اصطلاح مدیریت کارها و کلاس های آنلاین. به عنوان مثلا میتونید بگید که چی میتونیم بگیم؟ مثلا یه دوربینی که فیلمبرداری خیلی خوبی میکنه، خب، و کیفیت فیلمبرداریش نسبت به بقیه دوربین ها خیلی خیلی بهتره. خب اگه بخواید مثلا از این دوربین مثلا تعریف بکنید و بگید که خیلی برای به اصطلاح ویدیو گرفتن به اصطلاح تأثیر خیلی زیادی داره، میتونید بگید که it's a game changer for videography. یعنی برای تولید ویدیو کسایی که ویدیوگرافر هستن میتونه تأثیر خیلی خیلی زیادی داشته باشه. سومی، من I am often in a hurry رو انتخاب کردم چون که اصلا من معمولا خیلی عجله دارم. یه قسمتش برمیگرده شاید به عدم مدیریت زمان خوبم و قسمتش هم برمیگرده که شاید زندگی خیلی هیجان داره و نمیخوام از دست بدم چیزای هیجان انگیزش رو. یه پاراگراف اینجا نوشتم براتون. I'm always in a hurry because life is full of exciting things happening all the time. I have so many things to do like work, personal stuff, and making the most of my time. I don't like wasting my time. I don't like wasting any time, so I'm always busy, but I know it's important not to get too tired. Taking small steps to manage my time, plan ahead, and take care of myself can help me find a balance and stay calm. این پاراگراف بچه‌ها فکر نمی‌کنم نکته یا کلمه خاصی داشته باشه. اساساً هم وقتی که ما میخوایم در مورد یک چیزی صحبت بکنیم الزامی به این نیست که شما دائما کلمات جدید یا سخت و عجیب غریب استفاده بکنید. خیلی وقتا ما با استفاده از همون چیزایی که قبلا یاد گرفتیم اگه بدونیم چجوری ازشون استفاده بکنیم میتونیم عملکرد خوبی مثلا در اسپیکینگ آیلتس داشته باشید. این 3 تا پاراگراف امیدوارم که تونسته باشه یک ایده خیلی خوبی بهتون بده که چطوری در مورد هر کدوم از این گزینه‌هایی که میخواین انتخاب بکنید بیشتر صحبت بکنید. من الان ازتون دعوت میکنم که ویدیو رو پاز بکنید، ادامه ندید، چندین دقیقه وقت بذارید، گزینه‌ها رو انتخاب بکنید و برای هر گزینه یکم توضیحات بنویسید. اون توضیحاتی که می‌نویسید رو بدید به دوستتون که زبانش بهتره، به معلمتون، یا حتی برای من هم میتونید بفرستید، در قسمت کامنت ها بنویسید یا در گروه vocabulary for IELTS اونجا بذارید تا من اگر ایرادی چیزی هست بهتون بگم. خیلی مهمه که حتما وقتی که صحبت میکنید، وقتی که مینویسید، از یک نفر که زبانش از شما بهتره فیدبک بگیرید. خب این تمرین اوله و بعدش در قسمت 1.2 که حالا من اینجا توی این فایل نیاوردم از ما میخواد که بیایم و به 3 نفر گوش بدیم و که دارن در مورد پانکچوالیتی صحبت میکنن. پانکچوالیتی یعنی اینکه چقدر یه آدم کاراشو سر وقت و به موقع انجام میده و میگی که انتخاب کن آیا پانکچوال هستن یعنی آدمی منظمیه و همه کارا رو به موقع انجام میده، آیا always in a hurry هستن همیشه با عجله کارش رو انجام میده، یا اینکه always late هست همیشه دیر میرسن، همیشه دیر کارا رو انجام میدن. که تمرین خیلی ساده ایه. مجددا اینجا لطفاً ویدیو رو پاز بکنید و گوش بدید، 1 2 بار 3 بار هر چند بار که خواستید گوش بدید، اصلا عجله نکنید و بهترین گزینه رو برای هر کدوم از اون آدمایی که گوش میدید انتخاب بکنید. تمرین سختی واقعا نیست. در قسمت بعدی 1.3 میاد میگه که دوباره گوش بده و چیکار کن. این عبارت هایی که توی باکس پایینش بهت داده رو وقتی میشنویشون دورش خط بزن، دورش خط بکش، اوکی؟ و بعد بیا اون جملات 1 تا 8 رو چیکار کن؟
کامل کن با یکی از این عبارات. خب قبل از اینکه این کار رو انجام بدید من یک سری از این عبارت ها رو بهتون آموزش بدم، یک سری کلماتی که اینجا هست رو بهتون آموزش بدم و بعد لطفا این کار رو انجام بدید. توی خود کلمات بچه ها on time, in time, took so long, take my time, the right time, spend time, save time, lose track of time و time consuming. یه توضیح در مورد این عبارات و کلمات بهتون بدم. on time بچه ها اینجا نوشتم، اینجا on time این توضیح رو بچه ها از من از چت جی پی تی گرفتم. میگه this phrase typically implies that something happens or is completed at the specified or expected time. یعنی چی؟ استفاده از عبارت on time عذرخواهی میکنم، استفاده از عبارت on time نشون دهنده اینه که یه چیزی اتفاق میفته یا کامل میشه در اون زمانی که قرار بوده اتفاق بیفته. خب میگه it suggests that the event or task is not delayed، هیچ تأخیری وجود نداره and occurs according to a predetermined schedule و بر اساس یک برنامه از قبل مشخص شده اتفاق میفته. به عنوان مثال for example if a train arrives at the station at the scheduled departure time it is considered to be on time. Similarly, if a person finishes a project by the deadline, they have completed it on time. یعنی اگه یه نفر یه پروژه رو همون زمان، روز، ساعتی که مشخص شده تمومش میکنه، این کار رو on time انجام داده. به این مثال ها دقت بکنید. Sarah submitted her assignment on time. میگه سارا اون اسایمنتش رو به موقع تحویل داد، ثبتش کرد. اینجا از on time استفاده میکنیم. یعنی چی؟ یه توضیح اینجا داریم. The professor had set a deadline of 5 p.m. استادش یه ددلاین برای ساعت 5 بعد از ظهر مشخص کرده. And Sarah managed to submit her work at 4:55 p.m. meeting the specified time. یعنی به موقع اینو تحویل داده، on time بوده. یا میگه the train arrived on time at 8 a.m. یعنی چی؟ یعنی اون چیزی که مشخص شده بوده برای قطار ساعت 8 صبح بوده و قطار هم همون ساعت 8 صبح رسیده، دیلی نداشته، تأخیر نداشته. از اون طرف ما عبارت in time رو هم بچه ها داریم. خب یعنی چی؟ in time میگه this phrase implies that something happens or is completed with enough time to spare before a deadline or a critical moment. میگه این عبارت in time نشون میده که یه چیزی اتفاق میفته یا کامل میشه قبل از یک ددلاین کامل میشه ولی خیلی قبل تر از اون ددلاینه یا یک زمان خیلی حیاتی اتفاق میفته. اوکی؟ ببین یه مثال بزنم. مثلا اگه من قراره که یک پروژه‌ای رو تحویل بدم و قراره که تا ساعت 5 بعد از ظهر سه شنبه این پروژه رو تحویل بدم، اگه مثلا همون ساعت 5 تحویل بدم، 4:55 تحویل بدم، یعنی این کار رو آن تایم انجام دادم. ولی اگر به جای اینکه مثلا سه شنبه تحویل بدم، سه شنبه ساعت 5 بعد از ظهر، میام یک شنبه ظهر اینو تحویل میدم، اینجا یعنی این کار رو این تایم تمومش کردم، این کار رو این تایم به اصطلاح تحویل دادم. اوکی؟ یعنی چی؟ بیایم با هم دیگه مقدار توضیحات بیشترش رو بخونیم. It suggests that there was sufficient time to accomplish the task or reach the destination without being late or missing the opportunity. For instance, به عنوان مثال, if you arrive at the airport in time for your flight, اگه برسی in time برسی فرودگاه برای پروازت, it means you arrived with enough time to go through security and board the plane comfortably before it takes off. اگه in time برسی فرودگاه، این یعنی شما یه موقعی رسیدی فرودگاه که با خیال راحت، با حوصله میتونی بری کارهای پاسپورت و همه چیز رو انجام بدی، با خیال راحت سوار هواپیما بشی و بدون هیچ استرس و عجله‌ای پرواز بپره. اوکی، دو تا مثال دیگه هم اینجا دارم. John finished his presentation in time for the conference. اوکی، یعنی چی؟ میگه the conference was scheduled to start at 9 a.m. قرار بود ساعت 9 شروع بشه این کنفرانس and John completed his presentation well before that. یعنی کلی قبلتر از ساعت 9 کامل کرد پرزنتیشنش رو و این به هیچ زمان کافی برای انجام همه کارها داد.
اینجا میگه the delivery truck arrived just in time for the event. یعنی چی؟ مثلا یعنی میتونه این باشه که the event organizers had requested the delivery to arrive at 3 p.m. اونایی که اون رویداد رو برنامه‌ریزی کردن از اون تراک خواسته بودن که ساعت 3 p.m. بیاد. The truck managed to arrive at the venue with enough time to unload and set up the necessary equipment before the event began at 4 p.m. اوکی؟ یعنی موقعی رسید اون تراک که حالا یه سری تجهیزات رو با خودش آورده که اون برگزار کننده ها زمان کافی برای اینکه همه کار رو انجام بدن داشتن بدون عجله این کار رو انجام بدن. پس این تفاوت on time و in time هست. از اون طرف یه عبارت بعدی که ما داریم این هست to lose track of time. یعنی یه جورایی گذر زمان رو از دست بدی، یعنی نفهمی که زمان داره میگذره. خب خیلی وقتا دیدید اینستاگرام رو باز میکنی، بعد خدا نکنه وارد اکسپلور اینستاگرام بشی، بعد یه دونه ریلز میبینی، ریلز بعدی نمیدونم ریلز گربه، نمیدونم ریلز مثلا یه سگ خیلی کیوت و بامزه و اینا هی پشت سر هم میان یهو به خودت میای میبینی که ای بابا 2-3 ساعت گذشته و وقتتو تلف کردی. اینجا lose track of time بچه اتفاق افتاده، یعنی اون گذر زمان از دست در رفته و متوجه نشدی که زمان چجوری گذشته، که اینجا هم کامل براتون توضیحش رو دادم. دیگه یه کلمات دیگه ای هم داریم. took so long یعنی خیلی طول کشید. take your time یعنی take my time یعنی عجله نکن. take your time یعنی با حوصله این کار رو انجام بده، عجله نکن. spend time save time lose track of time و time consuming. بچه time consuming یعنی یه چیزی که زمان زیادی رو میطلبه. مثلا ممکنه مثلا آشپزی کردن بچه خیلی زمان میخواد و اگر که توی آزمون اسپیکینگ آیلتس ازتون پرسیدن که آیا آشپزی دوست داری؟ Do you like cooking؟ میتونید بگید که No, I don't like it. It's so time consuming. یعنی خیلی زمان بره و واقعا هم زمان بره. شما کلی وای میستی پای گاز غذا درست میکنی، 10 دقیقه میخوری غذا رو، بعد تازه باید وایستی 2 ساعت ظرف بشوری و کل پروسه واقعا طاقت فرساست. تایم کنسیومینگ قضیه. کنسیوم یعنی صرف کردن، تایم هم که یعنی زمان و کل عبارت تایم کنسیومینگ یک صفت هست، یعنی یک چیزی که زمان زیادی رو برای انجامش میطلبه. خب من این توضیحات رو بهتون دادم. یه قسمت اینجا براتون تایپش میکنم بچه. یه error warning داریم اینجا که جالبه، خوبه که بدونیم. این error warning به ما چی میگه؟ میگه که we use take plus time in the following ways. ما از فعل take به اضافه کلمه time میگه ما از این 2 کلمه کنار همدیگه چجوری استفاده میکنیم؟ میگه اینجوری استفاده میکنیم. عبارت اول take your time. take your time بچه ها وقتی به یک نفر میگی take your time یعنی عجله نکن، خیلی راحت. don't hurry. مثلا شما با این نفر قرار گذاشتی ساعت 7 قراره ببینیش، بعد طرف زنگ میزنه میگه چه میدونم تو ترافیک گیر کردم ببخشید معذرت میخوام، بعد ممکنه شما بهش بگید که take your time عجله نکن، بیا فقط بیا عجله نکن. take a long time از اون طرف take a long time. وقتی میگیم take a long time یا mumkene بگید take too much time. هر دو درسته بچه. take a long time یا take too much time اینجوری میتونیم استفاده کنیم. این دو عبارت یعنی که یه چیزی خیلی طول کشید دیگه. خب مثلا من میگم it took me a long time to set up my new camera. کلی طول کشید تا تونستم دوربین جدیدم رو ستاپش بکنم، تنظیمش بکنم. اوکی. یا ممکنه بگم که it took me
too much time. دقت کنید من بعد از take میتونم مفعول هم بیارم. در مورد خودم صحبت میکنم. It took me too much time to find the cheapest flight. کلی طول کشید تا ارزون ترین پرواز رو پیدا بکنم. از اون طرف بچه یه نکته میگه NB we can say it took a lot of time, it took so much time, it took too much time. پس ما take a long time داریم، take too much time داریم، take so much time هم داریم و a lot of time هم داریم. take a lot of time. همه اینها یعنی یه چیزی خیلی انجامش طول کشیده. فقط میگه که be careful. میگه وقتی که از کلمه long استفاده میکنی حواست جمع باشه. اوکی؟ شما میگه it took a long time یا it took too long, it took so long. این سه درستن. It took a long time. این عبارت درستیه یعنی خیلی طول کشید. یا میتونم بگم it took too long. یا میتونم بگم it took so long. هر سه بچه ها درستن. اما ما نمیتونیم بگیم it took too long time. حواستون باشه. خب یعنی اگه من از to استفاده میکنم این سه درستن. correct. خب اما نمیتونم بگم it took too long time. بچه این عبارت اشتباه هست. میبینید که خود گوگل داکس هم این رو اشتباه گرفته. از اون طرف it took too long اشتباهه، it took too long time اشتباهه، it took so long time هم اشتباهه. اوکی؟ حواستون به این نکات باشه. We can also say took 3 hours. دقیقاً شما بعد از فعل take دوتون میتونید بگید که it took 3 hours 3 ساعت طول کشید to 3 ساعت طول کشید که make something for dinner. 3 ساعت طول کشید یه چیزی برای شام درست بکنم. اوکی؟ یا میگم it took me. میتونم مفعول استفاده کنم. me, her, you. It took me 10 minutes 10 دقیقه طول کشید تا find the location on Google Maps. 10 دقیقه طول کشید تا لوکیشن روی گوگل مپس چیکار کنم؟ پیدا بکنم. خب این نکات رو بهتون گفتم. از اون طرف بچه‌ها توی قسمت شماره 1 هم توی قسمت 1.3 شماره 1 میگه when I surf the net I often جای خالی before I know it. اینجا عبارت before one's know it رو داریم. before one knows it یعنی یه چیزی خیلی سریع اتفاق میفته که حالا در ادامه بیشتر براتون توضیح حتما میدم. خب حالا بچه ها من درخواستی که ازتون دارم اینه که خب توضیحات من رو گوش دادید، ویدیو رو همین الان پاز بکنید و قسمت 1.3 جملات 1 تا 8 رو با یک کدوم از این عباراتی که اینجا هست و من توضیح هم دادم کامل بکنید. چند دقیقه به خودتون وقت بدید، با حوصله لطفاً این کار رو انجام بدید، بعدش بیاین تا من بهتون توضیح بدم. خب امیدوارم که این کار رو انجام داده باشید. شماره 1 When I surf the net I often lose track of time. میگه وقتی اینترنت گردی میکنم معمولا گذر زمان از دستم میره. Before I know it a few hours have gone by. یعنی قبل از اینکه بفهمم خیلی سریع چند ساعت میگذره. خب یه مثال میزنم. اول کار بهتون گفتم در مورد اینستاگرام گفتم بهتون Sometimes when you
surf Instagram. وقتی توی اینستاگرام میچرخی you lose track of time and a few hours have gone by before you know it. نقطه. بعضی وقتا وقتی که اینستاگرام گردی میکنی گذر زمان رو از دست میدی و خیلی سریع چند ساعت گذشته. Before you know it. یعنی خیلی سریع داره این اتفاق میفته. یه مثال دیگه هم این بالا داشتم که دو تا مثال هم اینجا دارم. We will be there before you know it. یعنی خیلی سریع میایم اونجا. خیلی سریع میرسیم. The game was over before I knew it. یعنی قبل از اینکه بفهمم خیلی سریع بازی تموم شد. اوکی؟ یه عبارت خیلی قشنگ و ساده ایه که میتونید از اون در اسپیکینگ هاتون استفاده بکنید. خب مورد دوم. I try to make my lunch the night before to save time. اوکی؟ که نکته خاصی نداره، من دیگه تایپش نمی کنم. سه at the weekend I try to spend time with my family. اوکی؟ خیلی ساده است. I find writing notes by hand very time consuming. یعنی نوت نوشتن با دست خیلی زمانگیره برای من. I find writing notes by hand very time consuming. من اینجا بچه‌ها فقط یه توضیح بهتون میدم در مورد فعل find. خب find که یعنی پیدا کردن یک چیزی، ولی یه معنای دیگه هم میتونه داشته باشه. find به اضافه حالا میتونه بعدش بگیم find something که بهتره بگیم object مفعول ماست. بعدش یک صفت استفاده میکنیم. این مفعول میتونه یه چیزی باشه یا حتی میتونه یه آدم باشه. مثالی که خود اینجا زده میگه I find writing notes by hand time very time consuming. یعنی نوت نوشتن با دست برای من خیلی زمان بره. اینجا یعنی من نوت برداری با دست رو خیلی زمان بر میابم. اوکی؟ یعنی برام خیلی کار زمان بریه. خب چند تا مثال دیگه. مثلا میگید که I found گذشته استفاده میکنم. I found the exercise very difficult. یعنی چی؟ Very difficult. این یعنی اساساً اینکه the exercise was very difficult. یعنی اون تمرین رو خیلی سخت یافتم، دشوار یافتمش. اوکی؟ ممکنه با یه نفر برید دیت و بعدش دوستتون ازتون بپرسه که فلانی چطور بود. بعد مثلا اگه خانومی در مورد اون آقایی که باش رفته میگه I found him very nice and friendly. اوکی؟ اینجوری میتونید از فعل find به اضافه یک مفعول به اضافه یک صفت استفاده بکنید. مورد پنجم چی میگه؟ من اینجا یه اینتر بزنم. اوکی. مورد پنجم We booked a taxi but it took so long to arrive that we were 15 minutes late. نکته خاصی نداره. Excuse me, do you have the right time? I have an appointment at 10 o'clock and I really want to get there on time. I ran for the bus but I didn't get there in time. I got up very early so that I could take my time getting ready. میگه که من خیلی زود بیدار شدم تا بتونم بدون عجله با خیال راحت آماده بشم. اوکی؟ مورد چندمه؟ مورد هشتمه. ساختارش رو میتونیم اینجوری در نظر بگیریم. Take my time doing something. اوکی؟ So مثلا میگم که I got up. I had an appointment at 10. ساعت 10 قرار داشتم. I got up at 6. Okay. So that که بتونم حالا so that I could take my time getting ready. بتونم با حوصله بدون عجله چیکار بکنم؟ آماده بشم. اوکی. همه چیز رو براتون توضیح دادم
و بریم سراغ قسمت 1.4. در قسمت 1.4 میگه بگید که این عبارت ها یعنی subsequently, prior, previously, preceding, in succession, formerly, in advance, imminent. خب میگه بیاین و این جملات رو بخونید و حالا با توجه به کانتکستی که هست، بستری که وجود داره، ببینید که اساساً این کلمات معنی قبل رو میدن یا معنی بعد رو میدن. خب بیایم با هم دیگه این کار رو انجام بدیم. احتمالاً خیلی‌هاش رو بدونید. مثلا subsequently رو میدونم خیلی‌ها توی رایتینگ تسک 2 شون ازش استفاده میکنن. با هم دیگه بریم جلو. کلمه اول subsequently، این after رو نشون میده یا before رو نشون میده؟ مرسی. after. اوکی، بعدا در مورد معنای دقیقی صحبت میکنیم. prior، احتمالاً توی رایتینگاتون با حرف اضافه to استفاده کرده باشید. prior to، به مثال اینجا دقت بکنید. prior to making any investment decisions, it is crucial to conduct thorough research and analysis to evaluate the potential risks and returns. احتمالاً بتونید حدس زده باشید که اینجا prior به معنی قبل هست. previously که خب مشخصه به معنای قبل هست مجددا. preceding احتمالاً به خاطر این pre و previously جفتش PRE دارن که ریشه کلمه است، این هم به معنای قبل از یک چیزی هست. in succession شاید براتون جدید باشه که حالا من میگم به معنای after هست. formerly باز خیلیاتون ممکنه از این کلمه former یا formerly استفاده کرده باشید، این هم before هست بچه‌ها. و in advance رو به احتمال 80% میدونید. in advance به معنای قبل از یه چیزی هست. before توضیح میدم بچه‌ها همه رو کامل. و imminent شاید براتون جدید باشه، اینم به معنای بعد از یه چیزی هست که حالا با همدیگه مفصل در موردشون صحبت میکنیم. کلمه اول subsequently. مثال subsequently بچه‌ها یعنی متعاقباً، یعنی یک چیزی که در نتیجه یک چیز دیگه ای اتفاق میفته. در رایتینگ تسک 2 اگه درست ازش استفاده بکنید خیلی خوبه. به عنوان مثال میگه after the introduction of stricter environmental policies, air pollution levels significantly decreased. Subsequently, the overall health of the population improved, leading to a decrease in respiratory diseases. میگه بعد از به اصطلاح قوانین سختگیرانه تر محیط زیستی، میزان آلودگی هوا خیلی کاهش یافت. حالا در نتیجه این قضیه چه اتفاق افتاد؟ subsequently متعاقباً بعد از اون the overall health of the population improved، وضعیت سلامت کلی اون جامعه افزایش پیدا کرد و منجر به کاهش در بیماری‌های تنفسی شد. امیدوارم اشتباه تلفظش نکرده باشم. respiratory فکر کنم جفتش بچه‌ها این درسته، چک کنید حتما توی دیکشنری، ولی به هر حال respiratory diseases یا respiratory diseases یعنی بیماری‌های تنفسی. من فقط مثال اول رو توضیح میدم، بقیه مثال‌ها رو فقط میخونم. The rapid advancement of technology has revolutionized the way we communicate. Subsequently, traditional forms of communication, such as letter writing, have become less common in today's society. Many countries have implemented renewable energy initiatives to combat climate change. Subsequently, the dependency on fossil fuels has decreased, leading to a reduction in greenhouse gas emissions. در هر سه مثال یعنی یه اتفاق افتاده، در نتیجه اون اتفاق یه اتفاق دیگه افتاده. Subsequently که یک قید هست و شما زمانی که در اول جمله هم استفاده میکنید حواستون باشه که بعدش از یک کاما هم استفاده بکنید. خب کلمه بعد prior. بچه prior معمولاً با حرف اضافه to میاد، یعنی قبل از یک چیزی، همون before هست یا حالت رسمی تر کلمه before هست. prior to. به عنوان مثال prior to making any investment decisions, it is crucial to conduct thorough research and analysis to evaluate the potential risks and returns. میگه قبل از اینکه بخوای تصمیم برای سرمایه گذاری روی یک چیزی بگیری خیلی مهم و حیاتیه که thorough research یعنی کامل تحقیق بکنی. کلمه جالبیه thorough
به این اسپلش دقت بکنید. THOROUGH thorough research یعنی کامل، تحقیق کامل انجام بدی تا اون ریسک هایی که داره رو به اصطلاح بتونی چیکار بکنی؟ ارزیابی بکنی قبل از اینکه یه اتفاقی بیفته. حواستون باشه که بچه‌ها prior to، اینجا تایپش میکنم، prior to بعدش بچه‌ها اسم میاد، یا اینکه prior to بعدش فعل ing دار میاد. چرا؟ چون که to اینجا حرف اضافه هست. دقت کنید اینجا prior to making، خب make اینجا فعله و چون to حرف اضافه هست باید حتما ing بگیر. In many cultures family traditions play a significant چی شد؟ دستم خورد ببخشید. In many cultures, family traditions play a significant role in celebrations. Prior to a wedding ceremony, families often engage in pre-wedding rituals and preparations to ensure a memorable and meaningful event. دقت کنید که اینجا prior to بعدش چی اومده؟ یک اسم اومده. A wedding ceremony. همونطور که گفتم دو حالت استفاده میشه کرد. Adequate preparation is essential for success in any examination. Students are advised to review their notes and practice past papers prior to the final exams. که اینجا هم بعد از prior to ما از یک noun استفاده کردیم. Previously این هم یعنی قبلا، سابقا. Previously قبلا students were required to attend physical classes to complete their education. However, with the advancements in technology, online learning platforms have emerged as a popular alternative. قبلا دانشجوها این کار رو باید میکردن، ولی الان با پیشرفت تکنولوژی یک آنلاین لرنینگ پلتفرم ها یک جایگزین هستن. بچه‌ها اینجا کلمه emerge یعنی ظهور کردن، alternative هم که یعنی جایگزین. میگه پلتفرم های یادگیری آنلاین به عنوان یک جایگزین خیلی محبوب ظهور کرده، اومده، جدید اومده. The government had implemented strict regulations on tobacco advertising in the past. Previously, قبلا, tobacco companies had significant freedom to promote their products, but now they face limitations to protect public health. قبلا خیلی آزادی عمل داشتن کمپانی های تامباکو یا کمپانی های سیگار، ولی الان محدودتر هستن. In the past, traveling long distances required extensive planning and often took weeks or months. However, with the advent of air travel, previously distant destinations have become easily accessible to people worldwide. Preceding. باز این یعنی قبلاً. بهتره بگیم چیزی که قبل از یه چیز دیگه ای میاد. اوکی؟ به مثال ها دقت بکنید. The report analyzed the economic trends for the past decade, focusing on the preceding years to identify patterns and predict future developments. میگه این گزارش اون ترند های اقتصادی دهه گذشته رو بررسی کرد، آنالیز کرد با تمرکز روی سالهای گذشته، سالهایی که تا قبل از امسال هستن، برای اینکه بتونه اون پترن ها، اون الگوهای اقتصادی رو بفهمه و بتونه اتفاقهای آینده رو پیش بینی بکنه. The company's profits have been steadily declining in the preceding quarters. اینجا quarters باشه یعنی سه ماهه های قبل. Prompting management to implement cost-cutting measures and explore new revenue streams. The research study compared the effectiveness of two different teaching methods by evaluating the academic performance of students in the preceding academic year. که اینجا یعنی در سال آکادمیک، سال تحصیلی قبل، سال تحصیلی گذشته. فقط بچه‌ها اینجا وقتی که اینجا میگه preceding academic year یعنی الان میگیم سال تحصیلی 1400 الان سال تحصیلی 1402 هستیم. خب وقتی میگیم preceding academic year یعنی اون سال تحصیلی قبل که چسبیده به این یکی، یعنی ما داریم در مورد سال تحصیلی 1401 بچه‌ها داریم صحبت میکنیم. به این نکته دقت بکنید. In succession بچه‌ها بهتر بگیم one after another یعنی یکی پس از دیگری.
The team won 3 championships in succession, establishing themselves as the dominant force in the sport. میگه اون تیم ورزشی 3 تا قهرمانی رو پشت سر هم به دست آورد. یعنی مثلا سالهای 2020 2021 و 2023 قهرمان شده، پشت سر هم اتفاق افتاده. The company's CEO resigned and 2 interim CEOs were appointed in succession while the search for a permanent replacement was conducted. The government implemented a series of economic reforms, with each policy building upon the success of the preceding one, resulting in sustainable economic growth. اینجا بچه ها یه اشتباهی شده که این بچه ها مثالش به اشتباه برای preceding بوده. دیگه من کپی پیستش نمی کنم، حواستون خودتون باشه، چون اگه این کار انجام بدم الان کل قضیه به هم میریزه. Formerly یعنی سابقا. Formerly قبلا، سابقا smoking was permitted in public places, but with increasing awareness of the health risks, strict anti-smoking laws were enacted. قبلا اینجوری بوده ولی الان اینجوریه. The city's waterfront area, formerly an industrial zone, has been transformed into a vibrant recreational area with parks, restaurants, and cultural venues. میگه اونجا که قبلا یک منطقه صنعتی بوده الان اینجوریه. The company's marketing strategy, formerly focused on traditional media, has shifted towards digital platforms to target a wider audience. میگه اون مارکتینگ استراتژی اون کمپانی که قبلا روی رسانه‌های سنتی بوده الان داره میره سمت پلتفرم‌های دیجیتال تا مخاطب بیشتری رو بتونه پیدا بکنه. In advance قبل از یه چیزی یعنی پیش همیشه میگیم. مثلا شما جمعه هفته دیگه میخوای بری شیراز، از الان بلیطو میخری، یعنی in advance داری این کار رو انجام میدی. It is advisable to book tickets for popular tourist attractions in advance to avoid long queues and ensure entry. Before embarking on a hiking trip, یعنی قبل از اینکه یک سفر هایکینگ رو شروع کنی, it is crucial to check weather conditions in advance and pack appropriate gear for a safe and enjoyable experience. Planning an effective time management strategy is essential for completing assignments. Working on tasks in advance allows for better organization and reduces the likelihood of last-minute stress. Imminent. After. بچه imminent یک صفت به معنای قریب الوقوع. With the rapid population growth in urban areas, the need for affordable housing has become imminent. یعنی با رشد سریع جمعیت در مناطق شهری نیاز برای مسکن ارزان affordable housing بتونیم ترجمهش بکنیم خیلی قریب الوقوع شده. یعنی ما به زودی به این قضیه نیاز خواهیم داشت. necessitating immediate action from the government. The scientific community has been warning about the imminent threat of climate change, emphasizing the urgency of adopting sustainable practices to mitigate its effects. جامعه علمی در مورد خطر قریب الوقوع climate change هشدار داده. و این نشون دهنده اورژانسی بودن ضرورت اینه که ما بیایم و کارهای پایدار انجام بدیم تا اون تاثیراتش رو کم بکنیم. هنوز اتفاق نیفتاده ولی imminent، قریب الوقوع، ترکیب خوبیه. imminent threat یعنی تهدید قریب الوقوع، خطر قریب الوقوع. Due to the surge in COVID-19 cases, local authorities have announced an imminent lockdown to prevent further spread of the virus and protect public health. یعنی این لاکداونه، این که تو خونه بمونیم و اینا imminent، یعنی به زودی اتفاق میفته، هنوز اتفاق نیفتاده. اینا بچه‌ها عبارت‌های خوبی هستن که شما میتونید در اسپیکینگ و رایتینگ استفاده کنید. توصیه من اینه که به توضیحات من بسنده نکنید و حتما برید داخل دیکشنری، برید داخل چت جی پی تی و ازش بخواید مثلا برای هر کدوم از اینها 10 تا مثال با کانتکست های مختلف بهتون بده تا کاربرد درست کلمات در جملات رو چیکار بکنید؟ یاد بگیرید. خب اینجا بخش اول یعنی تایم به اتمام میرسه و میخوایم وارد بخش دوم یعنی هیستوری بشیم. اگه وقتشو دارید خسته نشدید میتونید با من ادامه بدید. اگرم که فکر میکنید نیاز به استراحت دارید ایرادی نداره، فعلا ویدیو رو ببندید، برید به کارتون برسید و چند ساعت دیگه فردا بیاین و ادامه درس رو ببینید.
در قسمت هیستوری بچه برم من چه اینجا نوشتم 3-4 تا 4-5 تا تمرین داریم. قسمت اول میگه متن زیر رو بخون و سوالات رو جواب بده. خب یه نکته من اینجا بهتون بگم، خیلی زیاد میبینید قطعا توی ریدینگاتون، به خصوص توی ریدینگ هایی که در مورد یک موضوع تاریخی دارن صحبت میکنن. بچه BC یعنی before Christ، یعنی قبل از مسیح. یعنی قاعدتا شما وقتی که میگید 400 BC یعنی 400 years before Christ، 400 سال قبل از میلاد مسیح. یک AC هم داریم، ببخشید AD، عذرخواهی میکنم AD، که اینجا AD مخفف یک عبارت لاتینه Anno Domini. Anno Domini بچه معادل یک عبارت لاتینه که توی انگلیسی معنیش میشه The Year of the Lord، که اینجا The Lord منظور مسیحه، یعنی سالی که مسیح به دنیا اومد. و شما وقتی که به عنوان مثال میگید 300 AD یعنی 300 سال بعد از میلاد مسیح، پس BC before Christ قبل از میلاد مسیح، AD Anno Domini یعنی بعد از میلاد مسیح. این نکته دیگه هم اون توی اون قسمت وکابولری میگه که مثلا شما میخوای بگی دهه 1960 حتما باید از S استفاده کنی، 1960s. اوکی، البته به ده هم نیاز داریم، the 1960s، و نیاز به آپوستروف نداریم، نباید بذارید آپوستروف. اوکی، مثلا میخوایم بگید که من دهه 60 به دنیا اومدم، I was born دهه 60 میلادی اگه منظورتون باشه in the 1960s. اوکی، ممکنه میخوایم بگین اوایل دهه 60 به دنیا اومدم، I was born in the early 1960s. ممکنه بخوایم بگین اواسط دهه 60 به دنیا اومدم، I was born in the mid 1960s، که البته بچه ها 19ش هم میتونید نذارید، 60s، ولی هم د و هم اس رو نیاز دارید. اوکی، ممکنه میخوایم بگین اواخر دهه 60 به دنیا اومدم، I was born in the late 1960s. اوکی، یه تمرین لغات خوبیه. دیدید خیلی وقتا میخوایم بگین که مثلا میگین طرف دهه 60، دهه 70، دهه 90، مثلا میگم he is a child of 90s، حالا اینجا منظور دهه 90 میلادیه. He's a child of، ببخشید دی رو یادم رفت اینجا، he's a child of the 90s یعنی دهه 90. اوکی، my father was a child of the 50s، پدر من دهه 50 بود. اوکی، اینجوری میتونید در مورد تولدتون هم صحبت بکنید، یعنی اون در چه دهه‌ای به دنیا اومدین. به هر حال این نکته‌ای بود که باید بهتون میگفتم. تمرین ریدینگ رو میخوام خودتون انجام بدید. بچه‌ها در پایین صفحه 43 یه تمرین ریدینگ بهتون داده، 5 تا سوال داده، خودتون میخوام انجام بدید. لطفاً ویدیو رو الان پاز بکنید و تمرینات رو انجام بدید، ولی قبلش به توضیحات من گوش بدید. اون هم اینه که در سوالاتی مثل اینجا که حالا شما باید یک پاسخ کوتاه باید بنویسید که بهشون میگیم short answer questions، که توی ریدینگ آیلتس هم ممکنه بهش بر بخورید. این سوالات این مدلی معمولا به ترتیب متن، یعنی شما جواب سوال اولو که پیدا کردید حتما زیر جواب خط بکشید. چرا که به احتمال بالای 90%، بعضی وقتا این اتفاق نمیفته البته، ولی به احتمال بالای 90% جواب سوال دوم بعد از جواب سوال اول باشه. ویدیو رو پازش بکنید، چند دقیقه وقت بذارید و جواب بدید. فعلا اگه کلمه جدیدی برخورد و نمیدونستید خیلی نگرانش نباشید، میخوایم با همین سواد فعلیمون سوالات رو جواب بدیم. بعد از اینکه جواب دادید بچه‌ها برید آخر متن جوابتون رو چک بکنید و بعدش بیاین تا تمرینای بعدی این ریدینگ رو با همدیگه انجام بدیم. خب
امیدوارم که این تمرین رو انجام داده باشید. در قسمت 2.2 میگه که متن رو یه بار دیگه بخون و یک کلمه یا کلماتی که معادل اینها هستن رو بیا پیدا کن. Number 1 an interval of time، یک فاصله زمانی، یک دوره زمانی که number 1 معادلش میشه period. به تلفظش بچه دقت کنید، period. Very old که معادلش میشه ancient. ancient یعنی باستانی، خیلی قدیمی. ancient. extended over. extended over بچه ها بذارید اینجوری اینو براتون توضیح بدم. ببخشید، معادل extended over میشه expand. به مثال خود کتاب بچه ها دقت بکنید، میگه the work spanned 70 generations. The work spanned 70 generations. یعنی چی؟ The work spanned 70 generations یعنی این کار، انجام دادن این کار 70 نسل طول کشید. خب حالا به جای spanned شما میتونید بنویسید the work extended 70 extended over 70 generations. من 2 تا مثال دیگه میتونم براتون اینجا بگم برای expand. من یادم یه جایی میخوندم که ساخت برج پیزا توی شهر پیزای ایتالیا حدود 200 سال طول کشیده. پس میتونم بگم the construction of Pisa Tower spanned یا extended over 200 years. اوکی؟ اصفهان جدیداً متروش راه اندازی شده. جدیداً که نه، فکر کنم 3-4 سالی هست که راه اندازی شده. وقتی که شروع کردن بسازنش قول دادن 5 ساله آماده میشه، ولی فکر کنم 10-15 سالی طول کشید. پس میتونم بگم the construction of اصفهان metro spanned about، حالا به جای spanned میتونم بنویسم extended over about 15 years. یعنی ساخت این متروی اصفهان 15 سال چی شد؟ طول کشید. فکر کنید بچه ها چه چیزی مثلا چندین سال طول کشیده، میتونید ازش استفاده بکنید. شماره 4 چی میگه؟ شماره 4 میگه Before people made written records of events، قبل از اینکه آدما اتفاقات رو به صورت کتبی ثبتش میکردن که میشه prehistoric، دوران قبل از تاریخ. prehistoric arranged in the order in which they actually happened، یعنی جوری به ترتیب اتفاق اون به اصطلاح مرتب شده که اینجا میشه chronologic که قید باید استفاده کنیم. chronological صفتشه و chronologically یعنی یه چیزی به ترتیب زمانی به اصطلاح دسته‌بندی شده یا مرتب شده. chronologically. stage of development یعنی مرحله توسعه که بهش میگیم phase، تو فارسی میگیم فاز. worn away over time، بچه worn away یعنی فرسوده شده که اینجا جواب میشه eroded، خود فعل erode هست. thousands of years جواب میشه millennia. اشتباه تایپش کردم. 2 تا ال داره. millennia. بچه یه نکته بهتون بگم، millennia یعنی هزاره. خب هر 1000 سال یک millennia هستش. خب این یک کلمه ریشه لاتینه. ما اینو بخوایم جمع ببندیم، جمع این کلمه میشه millennium. اگه جایی مثلا دیدید نوشته که for، اینا فکر کنم اشتباه نوشتم دوباره، millennium، چرا اشتباهه؟ شاید 2 تا n داره. millennium احتمالاً 2 تا n داره توی جمعش. مثلا میگم for millennium ago یعنی 4000 سال پیش، 4000 پیش. پس millennium مفرده، millennium بچه ها جمعه.
digging for artifacts. artifact بچه ها یعنی آثار باستانی، اون اشیاء باستانی. digging یعنی حفاری کردن. digging for artifacts excavation. اوکی، حفاری کردن. to exist earlier than something else. predate. predate بچه یعنی یه چیزی قبل از یه چیز دیگه ای بوده. خب مثلا چه میدونم، میخوایم بگیم که ساسانیان قبل از مثلا پهلوی بوده، یعنی زودتر به اصطلاح بودن. اینا میتونیم از کلمه predate استفاده کنیم. اینا بچه‌ها کلماتی هستن که شاید خیلی توی سپیکینگ و رایتینگ به کارتون نیان، بیشتر به این کمکتون میکنن که توی ریدینگ یا لیسنینگ وقتی با اون کلمه برمیخورید یا با اون کلمه رو میشنوید متوجه منظور بشید. خب در قسمت بعد میگه که بیاین و با استفاده از این کلمات جملات رو کامل بکنید با توجه به توضیحاتی که من دادم و توضیحاتی که در اون باکس نوشته vocabulary notes. میتونید خیلی راحت جواب بدین. چند تا کلمه هم رو داره برامون توضیح میده. age بچه ها یعنی سن، ولی توی یک فرم نوشته age، یعنی شما بگید که مثلا 24 سالتونه. خب این میشه age، ولی یک معنای دیگه هم داره که میگه a particular period of history، یک دوره خاص از زمان. مثلا the Victorian age. Victorian age. The Victorian age یعنی عصر ویکتوریا. اوکی. The digital age یعنی عصر دیجیتال. The digital age. از اون طرف میاد میگه era a period of time that is remembered for particular events، یک دوره‌ای از زمان که به خاطر اتفاقات خاصی ازش یاد میشه. مثلا era for live theater، یعنی در اون دوره زمانی اون تئاتر زنده اتفاق افتاده، ما اون دوره رو به خاطر شروع لایو تئاتر به یاد میاریم، یک اتفاق خاصی اونجا اتفاق افتاده. کلمه middle aged بچه‌ها دقت بکنید، middle aged یک صفته یعنی میان سال. مثال middle aged men مردان میان سال، ولی the middle ages یعنی قرون وسطا. حواستون به نوشتنش و معنیش باشه. به هر حال یه سری کلمه به ما داده، همون کلماتی که من تا الان توضیح دادم: age, ancient, chronological, antique, antiquated, consecutive, era, the middle ages و middle aged که میگه کامل کن این جملات رو باهاش. من ازتون دعوت میکنم که چند دقیقه وقت بذارید، ویدیو رو پاز بکنید، جملات رو کامل بکنید و بعد بیاین توضیحات من رو بشنوید. اوکی، امیدوارم این کار رو انجام داده باشید. جمله اول: You should organize the dates into chronological order from the oldest to the most recent. میگه باید اون تاریخ ها رو به ترتیب زمانی مرتبشون کنی، از قدیمی ترین تا جدید ترین. پس جواب اولی میشه chronological. دومی: The museum has an excellent exhibition about life during the Middle Ages. The Middle Ages نیاز به ترجمه نداره، فکر میکنم متوجهش بشید. I much prefer studying ancient history to modern history. Ancient history. بچه یه نکته با مزه بهتون بگم در مورد فعل prefer. To prefer something to something else. اینجا داره چی میگه؟ میگه که من ancient history تاریخ باستان رو به modern history به تاریخ مدرن ترجیح میدم. I prefer something to something. تو مثال ساده تر: I prefer tea to coffee. That's it. چای رو به قهوه ترجیح میدم. Prefer something to something. The first moon landing marked the beginning of an exciting era in space exploration. اوکی. اینجا باید از کلمه
4 بعد از کلمه ایرا استفاده کنیم، چون گفتیم که ایرا وقتی که داریم در مورد یک چیز خاصی، یعنی یک اون دوره از زمان به خاطر یک چیز خاصی به یاد آورده میشه. اینجا میگه که اولین بار که آدم پاشو روی به اصطلاح ماه گذاشت یه جور شروع دوران جدید در اکتشاف فضا بود. 5. My grandparents are refusing to adapt to the computer age. اینجا از کلمه age بعد استفاده کنیم. پدر بزرگ مادر بزرگم دوست ندارن که خودشونو با عصر کامپیوتر تطبیق بدن. خب اینجا خیلی کلی تر بچه‌ها داره صحبت میکنه. It would be better if the meetings were on consecutive days. We'd get more done that way. 6 میشه consecutive. Consecutive یعنی پشت سر هم. اوکی؟ مرسی. امیدوارم که تا اینجا همراه بوده باشید. بریم سراغ 3.1 Answer these questions. به این سوالات جواب بدید. 3 تا سوال داده بچه‌ها. Do you often think back to the past or do you prefer to concentrate on the future? معمولاً به گذشته فکر میکنی یا ترجیح میدی به آینده، روی آینده تمرکز بکنی؟ Do you think it is important for children to study history? Why or why not? مهمه که بچه‌ها تاریخ بخونن. و if you could go back in time, which period of time would you like to visit? و چرا؟ اگه میتونستی برگردی عقب، کدوم دوره از زمان رو دوست داشتی ببینی؟ و دقت کنید در دستور زبان این جمله از شرطی نوع دوم داره استفاده میکنه. در آموزش گرامر آیلتس در مورد شرطی نوع دوم کامل صحبت کردم، چرا که یک وضعیت غیر واقعی رو داره مطرح میکنه. ما نمیتونیم به عقب برگردیم، ولی اگه میتونستی برگردی چی کار میکردی؟ این 3 تا سوالی هستن که بچه‌ها ازتون دعوت میکنم که با استفاده از دانش زبانی خودتون در درجه اول و با استفاده از یه 3-4 تا کلمه که تو این درس جدید یاد گرفتید، اول کار وقت بذارید پاسخهاتون رو روی کاغذ بنویسید. لطفا این کار رو انجام بدید. بعد بیاین نمونه پاسخهای منو بخونید و بعد دوباره مثلا از ایده های منم استفاده کنید و دوباره جواب بدید. سوال اول Do you often think back to the past or do you prefer to concentrate on the future? Personally, I like to think more about the future than the past. Looking ahead helps me grow, set goals, and find new opportunities. It makes me feel motivated and excited about my life. این کلمات خیلی خیلی ساده. هیچ کلمه‌ای هم از این درس استفاده نکردم. صرفاً ایده بهم داد این درس که بتونم چجوری به این سوال پاسخ بدم. سوال دوم. Do you think it is important for children to study history? Yes, I think it's important for kids to study history. Learning about the past helps them understand how the world has changed and why things are the way they are today. It also teaches them to think critically and be responsible citizens. That's it. Okay? سوال سوم. If you could go back in time, which period of time would you like to visit? گفتم در سوال از شرطی نوع دوم second conditional استفاده شده. منم در جوابم از شرطی نوع دوم یا second conditional استفاده میکنم. If I could go back in time, اگه میتونستم برم عقب، نمیتونم، ولی اگه میتونستم I would choose to visit the period when people lived in caves. زمانی که آدم‌ها توی غار زندگی می‌کردن رو دوست داشتم ببینم. It would be, not it is, it would be interesting to see how early humans survived, made tools, and communicated with each other. It would give me a better understanding of our history and make me appreciate how far we have come. That's it. یه بار دیگه پاس بکنید بچه‌ها و یه بار دیگه جواب بدید. از ایده های من هم استفاده بکنید. شاید این 3 تا جمله‌ای که من نوشتم، 3 تا پاراگرافی که من نوشتم، یک کوچولو ذهنتون رو در مورد اینکه چطوری به این سوالات پاسخ بدیم بازتر کرده باشه. قسمت بعد میاد میگه correct the mistakes in italics. میگه که اون کلماتی که کج نوشته شدن رو بیا اصلاح کن. لطفاً با توجه به تمامی توضیحاتی که من تا الان دادم 5 دقیقه به خودتون وقت بدید و این تمرین رو انجام بدید و بعد بیاین ادامه بدین و جوابهای من رو ببینید. اوکی؟ امیدوارم کار رو انجام داده باشید. اولی رو که خودش گفته of the time، این که هیچی، میگه I do think about the past almost all times. اشتباه all times، بگیم all of the time یا all the time. I think I am a very nostalgia person. به یک صفت بچه نیاز دارم. نوستالژیا اشتباهه. نوستالژیک، آدم خیلی نوستالژیکی هستم.
So I often look backwards at my life. Look backwards اشتباهه بچه ها. Look back درست. At my life and remember good times as well as bad. I definitely think about it more than the future. 2. I didn't really enjoy studying history at school. I think teenagers are more interested in the modern time. بچه ها اشتباهه. Okay? Modern time اشتباهه. بعد بگیم modern age یا میتونیم بگیم modern history. بیشتر به تاریخ مدرن به اصطلاح عصر مدرن علاقه‌مند هستن than in the past, but now that I'm older I can see that actually it is very important. We need to know about important history events. History events because hopefully they can stop us from making the same mistakes in the future. که اینجا history events بچه اشتباهه، به یک صفت نیاز داریم، جواب میشه historical events. یه چیزی هم در آخر بهتون میگم بچه براتون جالب باید باشه که اینجا نیست. قسمت سوم میگه the stage of history I would most like to visit is ancient Egypt. The stage of history بچه اشتباهه، the period of history. اوکی جواب period of history هست. I'd most like to visit is ancient Egypt. I think it would be amazing to go back in times. Okay, in times بچه ها اشتباهه. Go back in time. حواستون باشه که اس استفاده نکنید. Go back in time and watch how they lived and how they built the pyramids. I wouldn't want to stay long enough. I think I would miss the digital period too much. Digital period بچه ها اشتباهه. Digital age درسته. اون نکته که میخواستم بهتون میگم بچه اینه، ما یک کلمه هیستوریکال داریم، یک کلمه هیستوریک داریم. خب کلمه هیستوریکال یعنی تاریخی، مثلا historical buildings, historical monuments, historical tourist attractions، یعنی جاهای تاریخی، خانه های تاریخی، جاهای دیدنی تاریخی. historical مثلا میتونم بیام بگم که my city شهر من که اصفهان هست has many historical places to visit. شهر من جاهای تاریخی زیادی واسه دیدن داره. یک صفته. historic هم بچه ها یک صفته به معنای تاریخی یا حتی بگیم تاریخ ساز. historic یعنی very very important. اینجوری بهتون بگم. مثلا میخوایم بگیم که اسمش رو یادم رفت، تا همه الان یادم بود خواستم بگم the historic speech of Martin Luther King، یعنی اون سخنرانی تاریخی، یعنی خیلی مهمه مارتین لوتر کینگ. در مورد 100 سال پیش 200 سال پیش صحبت نمی‌کنیم، در مورد همین 40 50 سال پیش داریم صحبت می‌کنیم، ولی اون اهمیتش اینقدر زیاد بوده و اینقدر تغییرات زیاد ایجاد کرده که میگیم the historic speech of Martin Luther King. پس historical یعنی تاریخی، historic یعنی بسیار بسیار با اهمیت. باز حتما بچه‌ها برید توی دیکشنری و مثال‌های بیشتری رو ببینید. خب اینجا تقریبا به آخر این درس رسیدیم. یک تست پرکتیس داریم بچه‌ها صفحه 45 که ازتون دعوت میکنم حتما انجام بدید این رو. تا الان من فکر میکنم تمامی آن کلماتی که برای پاسخ دادن به این تست پرکتیس رو باید یاد میگرفتید رو یاد گرفتید. پیشنهادم اینه که الان انجامش ندید، برگردید عقب، یک مرور بکنید روی اون کلمات و عبارت‌هایی که یاد گرفتید و بعد انجامش بدید. فکر میکنم که عمل کرده بهتری داشته باشید. خیلی ساده است. بعد از اینکه انجامش دادید حتما آخر کتاب جوابها رو بررسی کنید. اونایی که درسته که خب درسته، اونایی که اشتباه هستن رو مجددا گوش بدید تا بفهمید که چرا اشتباه جواب دادید. به عنوان یک تمرین اضافه بچه‌ها من سوالات بخش اول اسپیکینگ آیلتس کتاب 17 رو کتاب 17 تست اول رو اینجا براتون گذاشتم که در مورد
history هستش. 4 تا سوال خیلی ساده داره. What did you study in history lessons when you were at school? Did you enjoy studying history at school? How often do you watch TV programs about history now? And what period in history would you like to learn more about? که خب اینجا من سمپل نوشتم براتون، پاسخ دادم. هدفم این نیست که شما بچه اینا رو بخونید و حفظشون بکنید، نه، صرفا میخوام ایده بگیرید که در مورد این سوالات چطور میتونید صحبت بکنید. یک توصیه خیلی خیلی مهم که میتونم بهتون داشته باشم اینه که شما در اسپیکینگ پارت 1، 2 و 3 فرق نمیکنه، با جزئیات توضیح بدید. این با جزئیات صحبت کردن یک نقش بسیار مهمی در نمره بهتر داره. من براتون میخونم و توضیح میدم. What did you study in history lessons when you were at school? من اینو از خیلی از شاگردان پرسیدم و اکثرشون میگن توی مدرسه ما در مورد مثلا تاریخ ایران خوندیم، همین، و دیگه ایده‌ای واسه گفتن ندارن و با وجود اینکه کلمات مناسب رو بلد هستن ولی ایده واسه صحبت کردن ندارن. برای اینکه اون ایده بیاد وارد جزئیات بشید بچه‌ها. به این مثال دقت کنید. During my school days, we covered a variety of topics in history lessons. One significant area we studied was the history of Iranian kings and kingdoms, which we explored in a chronological order. به ترتیب زمانی خوندیم توی مدرسه دیگه. مثلا از چه میدونم، حالا من ترتیبش یادم رفته، ولی مثلا در مورد هخامنشیان، ساسانیان، نمیدونم فلانیان خوندیم تا رسیدیم به ملی شدن صنعت نفت، رسیدیم به انقلاب اسلامی ایران و همه اینجور چیزها. همه چیز کرونولوژیکال توی مدرسه ما آموزش داده شده. یک کلمه‌ای که از این درس هم استفاده کردم اینجا. Which we explored in a chronological order. Additionally, we also learned about contemporary Iranian history. یعنی تاریخ ایران معاصر. Including pivotal events. Pivotal بچه یعنی حیاتی، خیلی مهم. Such as the nationalization of the oil industry and the Islamic Revolution in 1979. ببینید جزئیات رو اومدم گفتم و با جزئیات مطرح کردن جزئیات نمره بهتری میتونید بگیرید. فکر نمی کنم اگر شما که دارید اینو میبینید سطح زبانتون از اینترمدییت به بالا باشه کلمه ای باشه که شما متوجه نشده باشید. Did you enjoy studying history at school? من میخوام بگم که نه، لذت نبردم، چون که بیشتر باید حفظ میکردیم و معلمای خیلی جذابی هم نداشتیم. از اون طرف هم ولی خب بعد از اینکه بزرگ شدم و از دانشگاه فارغ التحصیل شدم بیشتر به تاریخ علاقه‌مند شدم. این بچه این یک پاسخ واقعیه ها، من همینجوری مثال الکی نزدم و نشستم به این فکر کردم که آیا من تو مدرسه دوست داشتم یا نداشتم و بعد حالا تا جایی که تونستم جزئیات دادم. جواب من رو نگاه کنید. To be honest, I didn't particularly enjoy studying history at school. The main reason was that the teaching approach seemed focused on memorizing facts and dates rather than understanding the historical significance. Moreover, some of the teachers didn't possess engaging teaching styles which made the subject seem monotonous. یعنی یک نواخت، حوصله سربر. However, حالا من میخوام بگم که بزرگ شدم تغییر کردین دیدگاه من. از however برای لینک کردن جملات استفاده میکنم. However, my perspective on history changed after I graduated from university. I started to appreciate the importance of history in shaping our present and future, and I developed a genuine interest in exploring historical events and their impact on society. How often do you watch TV programs about history now? برنامه تلویزیونی در مورد تاریخ چند وقت یه بار میبینی؟ یه توصیه، مثلا خیلی وقتا بچه‌ها اینو میگن که من هفته‌ای یه بار میبینم، 2 هفته یه بار میبینم، نمیدونم ماهی یه بار میبینم. خیلی جواب تصنعی هست بچه‌ها. مثلا به شما میگم مثلا چند وقت یه بار میری باشگاه، اوکی میگی 2 هفته یه بار میرم، هفته‌ای 2 بار میرم، هفته‌ای یه بار میرم. کلاس زبانت مثلا چجوریه؟ میگه هفته‌ای 2 جلسه است، هفته‌ای 1 جلسه است. ولی چرا؟ چون مشخصه، فیکسه. ولی فکر نمی‌کنم مثلا بیام بگی من هفته یه بار میبینم، من هر روز میبینم، مگر اینکه رشتم تاریخ باشه. و بهتره که نگید مثلا در جواب how often هیچ وقت نگید من هفته یه بار میبینم. خب یه جوریه، تصنعیه به نظر من. یا بگید زیاد میبینم، یا بگید کم میبینم، یا بگید چی بشه بشینم همچین کار رو بکنم. و مثلا خود من واقعا به تاریخ علاقه‌مندم. برنامه تلویزیونی نگاه نمی کنم ولی به جاش کانال یوتیوب دنبال میکنم.
به این مثال دقت بکنید. Currently I don't watch TV programs about history. Instead I have found a great alternative in a YouTube channel called Channel B run by a man named Ali Bandari. This channel offers short yet highly insightful videos about Iranian and world history. I find these videos to be engaging and well presented, making history more accessible and enjoyable. که آخرین ویدیویی که من ازشون دیدم در مورد قانون اساسی آمریکا بود و اینکه اون پدران آمریکا the founding fathers توماس جفرسون و حالا چند نفر دیگه بودن چجوری قانون اساسی آمریکا رو نوشتن. چون ایده دارم تونستم خوب جواب بدم. مثال بعد میگه What period in history would you like to learn more about؟ چه دوران تاریخی رو دوست داری بیشتر در موردش یاد بگیری؟ بچه‌ها سوالیه که باید جواب بدید و باید جزئیات بدید. ممکنه مثلا بگید من دوست دارم برگردم هخامنشیان. اوکی، تا اینجا خیلی ساده است. بعد به این فکر کنید که چرا؟ چه جزئیاتی میتونید در مورد اون دوران بگید؟ من دوست دارم برگردم به اوایل قرن 18 در آمریکا. چرا؟ و این برمیگرده به مطالعه شما، میزان اینکه چقدر در مورد اون دوره تاریخی که دوست دارید برید ایده داشته باشید. فراموش کنید که هی بخواید کلمه خاصی استفاده کنید. من تا الان کلمات عجیب غریب اصلا استفاده نکردم. تمامی کلماتی که تا الان استفاده شدن کلمات ساده‌ای هستن که احتمالاً معنیشون رو میدونید. به عنوان مثال همون ویدیویی که من توی کانال چنل بی دیدم ایده به من داد که بتونم این سوال رو جواب بدم. One period in history that I would love to learn more about is the formation of America and its constitution, قانون اساسی. I am fascinated by the founding principles that shaped the United States and the political, social and intellectual developments that occurred during that era. از کلمه ایرا دارم استفاده میکنم. تو این درس یاد گرفتم. Additionally, studying the challenges, debates and compromises یعنی اون توافقاتی که اونا انجام دادن that occurred during the formation of America's constitution would provide valuable insights into the complexities of building a new nation. اون ویدیو رو واقعا توصیه میکنم. حالا مثال زدم چنل بی و علی بندری، زیاد نمیبینم ویدیوهاشون رو، بیشتر کانال‌های انگلیسی زبان رو میبینم، ولی این یه ویدیو به نظر من ویدیوی خیلی خیلی جذابیه و ایده های خیلی خوبی به ما در مورد تاریخ آمریکا میده و اساساً یک نمونه خیلی خوبیه که به نظر من همه ما باید در موردش بدونیم، به خصوص در شرایط حاضری که هستیم در ایران. به هر حال تمام توصیه من اینه که بچه‌ها به جای اینکه تمرکزتون روی کلمه باشه، هر بار شما به خودتون گفتید من برای جواب دادن به این سوال از اون کلمه استفاده کنم، باختید. ببینید ایده باید اول باشه بعد کلمه بیاد، نه اینکه اول کلمه باشه یا ایده بیاد. و معمولا بچه‌ها وقتی کلمات جدید یاد میگیرن ناخودآگاه دوست دارن که از اون کلمه حتما استفاده بکنن. بچه خیلی از کلمات رو شما فقط در ریدینگ و لیسنینگ بهشون نیاز دارید و در صحبت کردن تا جایی که میتونید ساده صحبت کنید، از کلمات ساده استفاده بکنید و بیشتر ایده باید داشته باشید. این 4 تا سوال اگر که به عنوان مثال شما اساساً در مورد تاریخ چیزی ندونید، در مورد دوران‌های تاریخی گذشته هیچی ندونید، ایده نداشته باشید، خب هر چقدر هم کلمه بلد باشید، هر چقدر هم دستور زبان بلد باشید، نمیتونید پاسخ خوبی به سوالات بدید. بنابراین ایده رو همیشه اولویت قرار بدید. امیدوارم که تا اینجای کار همراه من بوده باشید. اگر که ویدیو رو دوست داشتید لطفاً در کانال من حتما سابسکرایب بکنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. به دوستاتون حتما، به خصوص دوستایی که میخوان آزمون آیلتس بدن و دنبال آموزش این کتاب هستن، کانال من رو معرفی بکنید. ما با همدیگه تمامی کارهایی که برای این درس بعد انجام میدادیم رو انجام دادیم. امیدوارم که همه چیز رو به اندازه کافی توضیح داده باشم. اگر که چیزی هست که من خوب براتون توضیح ندادم حتما در قسمت کامنت ها یا در گروه تلگرام از من بپرسید. لینک این فایل رو بچه‌ها در قسمت توضیحات میذارم، در گروه تلگرام هم میذارم تا اگر که دوست داشتید فایل رو موقع دیدن ویدیو توی تبلتتون یا گوشیتون داشته باشید یا اینکه حتی پرینتش بگیرید تا دیدن این ویدیو و انجام تمرین ها براتون راحت تر باشه. امیدوارم که روزها و شبهای خوبی رو در پیش رو داشته باشید. درس بعدی، درس 9، به زودی در خدمتتون هستم. فعلا.